معلوم خسته به بوت دو اونجا اجازه نمیده خاک بر سرش برین میکنی هرچی گنده تر میشه دراز برامون سنگینی دلیلش مشخص میشه همه واسکازینه واسکاز میشه موقع میاد تمام موریدون دیگه خسته دیدی؟ تی باردو بریم ها دعاگوی میزه بابا اصلی خودمون رفت خودم مرگ ما کنم کن هیچ چیزی پیرسه هم نداره من آمده این آمد ها میکنه که برده نخوره چقدر چیسته داده این حالا از مشتر باید چیه؟ Iko asa kule. Pag ito na yung bisis na din. نشد. نمیشد.
بیا بکشی باشو خیلی کارو نمی‌کنم خاطر این اورنگ و کاسه نمت در ما هدف این اصلا معلوم چی کارت اومده نه این ماده خسته Eso, Gearbox خواه پایین کامل موجود با علی دیگه این سه تا کاسه نمت هستش روغن زده با پول یه با تو گیربکس مال همینه دیگه یه راه گفتن بعد بگو ندارم با خدا نداره میاره یارو چرا آب اینجاست رنگه ولی لولاده نبند چه نشون رو دادم باشی نداشته باشی شو یه چه ساچمش کشید شما شیشه قشنگ هم که لقی شد ساچمه هست که تو برنجی هم تو طبیعت اگه خواست بری پولک بگیری تا آقای نام اینجا میره تو لبیم آره جارا در اونجا هست که میگه پای سلام خورشو میاد گیرش چی دیگه ذره چی بیشتر کاسه نمد کجا میام برای چی پاکش کنی؟ باشه زیادی هم بالا خب حالا باشه چست نه ارزم پارش اینجا اینو بکش برینه توی دیمه جانم کربله باشه دیگه خیلی زنیم اما تقام اینجا شده
بده هیچ داده باید بیاد نگاه یکم دو یا وارد زیادی وارد ها زرو نمیخوری یجی فقط الان دنی کجا؟ زحمت رسیم باید کنه یه کاری نوناتو پیدا شه که دست سر بیت بیت کی بود؟ فیلم؟ با فیلم ما میفیلم سینما من کجا حالا نگفتم بهش بهش بگم که یه بار بگم گرمون بکنه دیروز اومد برای تمام سلام خوبی؟ میخوام برم شرمی ولی نمیشه او ساعت کجا؟ گرد نمیاد کسی با اون که اومده بده مردم مثلا دم دقیقه برن گوشی دست بگیرن به مکس نمیدونم بکن یکی خواست بره جا اون شول میره جا نمیتونه که میره جا مصرف ده سلام به چی؟ اینه گریسش میدن میری برعکسش متوجهی؟ بده ساقی هر کس گره راهی یکی از تو
مثل من خدمت